به نام خدا. یه موضوعی که در بیماران که پوست نازک دارن باشون در میون میذاریم و چون شاید یه مقدار درکش دشوار باشه میخوام از این فرصت استفاده کنم و اونو توضیح بدم. استفاده از بافت‌های برای تقویت پوست‌های نازک هست. به طور کلی و به عنوان یک اصل بهتره که هر بافت اضافه‌ای که در جراحی بینی استفاده میشه از بدن خود بیمار تهیه بشه و یکی از گزینه‌هایی که داریم اینه که از یه بافتی که پوشش عضله ناحیه گیجگاهی هست استفاده میکنیم که اون نازکی پوست رو جبران کنه و به این بافت اصطلاحاً فاشیا گفته میشه. یه گزینه دومی وجود داره برای اینکه دوری بکنیم از برش دادن پوست سر بیمار و احتمالاً رد بخیه یا ریزش محدود موی اون ناحیه، استفاده از یه بافت در حقیقت اهدایی هست تحت عنوان فاشیا. افرادی که اهدای عضو میکنن، همینطور که مثلا کبد، کلیه یا قرنیه یا اعضای دیگه شون رو اهدا میکنن، بخشی از پوشش عضله ناحیه پا هم در حقیقت جدا میشه و فراوری میشه که بهش میگن فاشیا. ضخامتش رو میبینید، این بافت ها اشعه میبینن برای اینکه هر گونه ریسک عفونت توشون منتفی بشه و از طرفی سلول زنده ندارن، یعنی یه رسوبی هستن که استفاده میشن. اگه بخوام مثال بزنم، مثل ژل هایی که برای زیبایی استفاده میشن، این ژل ها بافت زنده نیستن ولی ترکیباتی هستن که شبیه به اون چیزی هستن که در بدن فرد زنده وجود داره، بنابراین واکنش های بافتی رو ایجاد نمیکنن. این بافت که میبینید ضخامتش خیلی کم هست رو ما زیر پوست پهن میکنیم تا جبران نازکی پوست بشه. انتقادی که به این بافت وجود داره این هستش که میگن بعد از چند ماه ممکنه که این جذب بشه و اون اثری که ما میخواستیم ازش دیگه باقی نمونه برای بیمار، ولی من فکر میکنم که این اتفاقا یه حس هست، برای اینکه بعد از چند ماه ما خیالمون راحت هستش که دیگه بافت خارجی داخل بدن باقی نمونده و از طرفی اون اثر سودمندی که از جایگذاری این بافت تغییر میکنیم و اونم جلوگیری از ایجاد نامنظمی زیر پوست هست حاصل بشه. خیلی ممنون از توجهشون.